خوش اومدید به نوالیسم مدرن که در شمنیسم کاستانه‌دار رو به زبان امروزی تجزیه و تحلیل می‌کنیم. خب همونطور که میدونید تو این ویدیو قرار هستش که راجع به فرایند پالوده‌سازی کالبد انرژی توسط مرور دوباره صحبت بکنیم. در ارتباط با اون سوالی که دوستمونم پرسید، اینکه احتمال دستیابی به آزادی گفتن چه شکلی میشه با مرور ارتقا پیدا میکنه، من فلسفه‌اش رو باز باید بهتون بگم. جلسه گذشته یه سری اشاراتی کردم. ببین دلیل اینکه سالک باید زندگی خودش رو به نحوی کامل مرور کنه اینه که همونطور که اشاره کردیم قبلا، هدیه عقاب به انسان شامل تمایلش به پذیرش یک جایگزین به جای آگاهی نابه، به شرطی که چنین جایگزینی یک کپی نسبتا کامل باشه. فلوریندا حالا توضیح میگه که از اون جایی که آگاهی غذای عقابه، عقاب میتونه به جای گرفتن هوشیاری با یک مرور کامل راضی بشه. بچه‌ها خوب دقت بکنید چی دارم میگم. نکته‌ای که جادوگران عهد عتیق کشف کردن این بوده که عقاب، این دریای بیکرانگی، به دنبال نیروی حیاتی که از ابتدا به ما ارزانی داشته نیست. ما قبلا هم اشاره کردیم ما موجودات آگاه هستیم، حیات داریم، زنده ایم، یعنی پیوندگاه داریم. یک نیروی بیکرانگی به نام عقاب هست، به ما حیات رو قرض میده. ما در طول زندگیمون از این نیرو استفاده میکنیم برای رشد خودمون، آگاهیمون رو ارتقا میدیم، افزایش میدیم و نهایتاً این نیرو با مرگ دوباره بازگشت پیدا میکنه به خود بیکرانگی یا عقاب. نکته‌ای که جادوگران کشف کردن اینه که عقاب به دنبال نیروی حیات نیستش، که وگرنه این همه موجودات غیر ارگانیک وجود داره که قدمتشون به میلیون ها سال هم میرسه. بنابراین رفتن در پی کشف فرایندی شدن که این نیروی حیات رو حفظ بکنه، به نوعی با یه تریکی عقاب رو گول بزنن، که اومدن مرور دوباره رو کشف کردن. با این مرور دوباره من جلسه پیشم اشاره کردم، اون حباب تابان و درخشانی که توسط حملات موجودات غیر ارگانیکی بیگانه از دوران کودکی هی بلعیده میشه، خورده میشه و تا که انگشتان پاهای ما میرسه، با فرایند مرور این دوباره رشد میکنه و پیله تلخ میشه برای پروازگر و کم کم کل کره تابان ما رو میپوشونه. این میشود یک کپی از تجربیاتی که ما زندگی کردیمش و نهایتاً قراره سالک در لحظه مرگش این کپی رو به عقاب ارائه بکنه و در این فرایند داد و ستدی آزادیش رو به عنوان هدیه بگیره. دقت فرمودید؟ اینو میخواستم بگم. نکته‌ای که جادوگران کهن کشف کردن این بود که با فرایند مرور میشود نیروی حیاتی رو از تجربیات زندگی تفکیک کرد. به این نتیجه رسیده بودن که عقاب به دنبال نیروی حیاتی ما نیستش، که اون چیزی که اول به ما داده، بلکه فقط یک کپی نسبتاً کامل از تجربیات و خاطراتی که ما در طول حیات تونال انباشته کردیم رو فقط میخواد، که اونم تحت فرایند مرور دوباره مهیا میشه و بدین ترتیب نیروی حیات رو دست نخورده نگه میداره عقاب. پس یک انسان عادی که میمیره چرا در دریای تیره آگاهی دفن میشه؟ به خاطر اینکه هیچ مروری نکرده. عقاب فقط تجربیات زندگیش رو میخواد، اما چون این تجربیات زندگیش پیوند داره با نیروی حیاتش، در نتیجه نیروی حیاتش هم مستهلک میشه، پیوندگاهش بلعیده میشه و نهایتاً آگاهیش خاتمه پیدا میکنه. از طرف مقابل سالکی که از طریق مرور دوباره اون کالبد درخشانه رو آماده میکنه، یک ریپلیکا، یک کپی در واقع از خاطرات تاریخی شخصی و تجربیات زندگیش مهیا میکنه تا به عقاب تقدیم کنه، در واقع با فرآیند مرور میاد چیکار میکنه بچه‌ها؟ پیوند انرژتیک بین نیروی حیات و تجربیات زندگیش رو گسسته میکنه که لحظه مرگ بتونه راحت اون تجربیات رو منتقل کنه به آغوش آگاهی عقاب و ناشناختنی. در نتیجه نیروی حیاتش دست نخورده باقی میمونه. اینجاست که میگن سالک مرور کرده از مرگ در یک آن در آتش درون میسوزه و پیله تخم مرغیش در یک آن منفجر میشه و همه فیوضات درونی و بیرونیش همسو میشه. و ما خدمت رو تو جلسه کمال هم اشاره کردیم که پس از این فرایند یک سازواره انرژتیک بیشکل حاوی پیوندگاه سیال ازش باقی میمونه و تا زمانی که زمین زنده هست، سالک غیر ارگانیک، که میگیم غیر ارگانیک، در قالب یک موجود غیر ارگانیک در تمرکز سوم به حیات خودش ادامه خواهد داد. چون پیوندگاه هنوز هست، لذا آگاهی و هوشیاری نیز هنوز باقی است.
چیزی که سرنوشت یک سالک رو از انسان عادی متمایز میکنه اینه که سالک گذر کرده کماکان در کیهان حیات خواهد داشت و اون موضعی از نقطه پیوندگاه که درش زندگی میکنه استعاره‌ای هستش که کارلوس کاستاندا به عنوان یکی از عناوین کتابش استعمال کرده: کرانه فعال بیکرانگی. چی گفتین؟ یه نگاهی به مرور هست به این ترتیب که بین شما و هر کس که در تاریخ شخصی شماست یک بند انرژی وجود داره. بله دیگه اینو ما اشاره کردیم دیگه، و با مرور این بند ضعیف میشه و از بین میره. خود این اتفاق منجر به آزادی خواهد. دقیقاً همینو گفتیم. یعنی شما وقتی که با فرایند تنفس ارادی خاطرات رو باد میزنی و اون حرکت سر از شانه چپ به راست و بالعکس، در واقع این بندهای انرژی رو داری پالوده میکنی دیگه. حالا نگیم حذف، چرا؟ چون خاطرات کماکان هستن. تا زمانی که شما نمردید اون خاطرات هستن و از شما جدا نیستن. شما در واقع طبق توضیحی که دادم نیروی حیات آگاهی شخصیتون رو با فرایند مرور جدا و تفکیک میکنید از تجربیات زندگیتون. یعنی اون شخصی که من در طول زندگیم باش تعامل داشتم، حالا هر رابطه‌ای که داشتم مربوط به زندگی کانالمه و من الان با مرور آمادهش میکنم که به عقاب بدم. من اصلا خالی از اینها. اصلا همینه که ما میگیم سالکی که فرم انسانیش رو از دست میده دیگه اصلا انسان نیست. دیگه این یک موجود غیر ارگانیکه، یک لول با حیات غیر ارگانیسم فاصله داره. دیدید دیگه ساحران همشون اصلا موجودات عجیب غریبی هستن، اینا که انسان نیستن که. به هم قضیه برمیگرده. مرور هم درست مثل سایر ارکان انضباط انسان رو غیر شخصی میکنه، از اون قالب اجتماعی که میگیم رها میکنه شما رو. به همین معناست. یعنی شما دیگه نمیگی این منی بودم که با او چنین رابطه‌ای داشتم. و این حالا یه بخشی کوچکه، باز حالا کار نداره. خب بچه‌ها من ادامه بدم. بنابراین با مرور دوباره یک کپی از خاطرات و تجربیات تاریخی شخصی آماده برای تقدیم به عقاب میشه. بهتره بگیم که باز دوباره تکرار میکنم چون خودم خیلی سختی کشیدم بابت درک این قضیه. بهتره بگیم که مرور دوباره پیوند بین نیروی حیات و تاریخچه شخصی رو سست میکنه و در نتیجه از اون جایی که عقاب صرفاً آگاهی توسیع یافته ما در مدت حیات تونال رو میخواد، با گرفتن یک کپی از این تجربیات ارضا میشه و در نتیجه نیروی حیات سالک دست نخورده باقی میمونه و آزادیش رو به عنوان هدیه دریافت میکنه. در مورد تنفس هم من قبلا توضیح دادم، گفتم که جادوگران دوران باستان، مخترعان مرور دوباره، تنفس رو عملی جادویی میدونستن و بر این اساس بود که ازش به عنوان وسیله جادویی، ابزاری جادویی استفاده میکردن. تنفس خودش حیات بخش دیگه. شما بقیه مکاتب هم میبینید میگن با تنفس انرژی حیات را میبلعیم، به درون کالبد انرژی خود نفوذ میدهیم. توی مرور هم بازدم برای بیرون روندن انرژی بیگانه باقی مانده در کالبد انرژی ماست در طول تعاملی که در حال مروره، و دم فروبری استنشاق برای پس کشیدن انرژی هستش که ما در طول تعامل باقی گذاشتیم. بنابراین عنصر کلیدی در مرور تنفس، همونطور که جلسه پیش هم اشاره کردم، تنفس آگاهانه که در واقع کالبد انرژی ما رو تعمیر میکنه، به خصوص دم فروبری که برای بازیابی انرژی گم شده یا از دست رفته انجام میشه، و نهایتاً بازدم که موجب چرخش انرژی هم میشه تا یه جریانی پیدا کنه، یه سرکیولیشن اتفاق میفته دیگه. همین قضیه هم اشاره کردیم باعث میشه شما جزئیات و وضوح و شفافیت بیشتری از خاطرات رو در جلوی خودت حاضر خواهی دید، و نهایتاً سیالیت ناشی از مرور هم اتفاقاً اصلا میشه سرچشمه میگیره. جالبه. این قضیه عجیبه که ممکنه توی فرایند نفس کشیدن خودتون در حین مرور به این نتیجه برسید که بابا جان این نفس کشیدن منه که باعث میشه جزئیات بیشتری رو من به خاطر بیارم و در جلوی خودم مجسم بکنم. این که میگیم آقا جان شما عمل کن ما بقیه خودش اوکی میشه، درست میشه، این دلیلش همینه. جور میشه همه چی، عناصر درگیر در اون خاطره خود به خود مجسم میشه و شما مرور میکنید. در واقع شما با نیروی قصد خاطره رو فرا میخونی، با دم فروبری یه سری تاهای انرژی رو احضار میکنی و مابقی هم همراهش کشیده میشه، همینطور میاد جلو رود. دقت میکنین؟ و بعد از اون به کمک بازدم نوبت میرسه به پس دادن الیافی که متعلق به شما نیست. این رفت و آمد انرژی، چرخه سرکیولیشن انرژی بدین ترتیب اتفاق میفته. اینو خواستم بهتون بگم. یه نکته ای هم که اشاره کرده بودم توضیح میدن که
اگر ناحیه تحریک رو در اطراف بدن کاهش بدیم، مرور آسانتر میشه و تو باز تجربه احساسات کنترل بیشتری میتونیم اعمال کنیم. این همون قضیه حوزه الکترومغناطیسیه. یعنی شما یک حریم ایجاد میکنی در دارک روم برای خودت، با وجود اینکه میری به دل خاطره و قشنگ همه چیز چیده میشه که دوباره باز تجربهش کنیم، دوباره احساسات بروز میکنه. از درون کالبد انرژیت میخوای اون احساسات رو بروز بدی، همیشه یه سوپاپ اطمینانی داری که در صورت لزوم خیلی دیپ نشی توش. یعنی بذاری فقط خاطره مرور بشه، به عنوان یک نظاره‌گر بیشتر اون مرور رو تجربه کنی. توجه میفرمایید چی میگم؟ و یکی از دلایل دیگر استفاده از جعبه یا محیط تاریک باز همینه. اون حوزه الکترومغناطیست رو کوکتر میکنه که کمترین تأثیر ممکن رو به لحاظ احساسات تونال از اون مرور خاطره جذب کنی. بنابراین نفس کشیدن خاطرات عمیق و عمیق‌تر و با جزئیات بیشتر رو پدید میاره، به بار میاره و به لحاظ تئوریک استاکرها هر احساسی رو که در زندگی خودشون داشتن باید به خاطر بیارند و این فرایند کماکان با یک نفس آغاز میشه. بس رو دیگه جمع‌بندی کنم، با ما همراه باشید. تو ویدیو بعدی میخوام یک راهبرد برای مرور خدمتتون معرفی کنم.